من یه تصمیمی گرفتم. چه تصمیمی؟ که درسمو ول کنم. چی؟ جانان میخوام هر طوری شده کار کنم و از پس هزینه‌های تو عایشه برمیام. شهریه دانشگاه تو میدم که بتونی بری دانشگاه و درس تو ادامه بدی. میخوام هر طور شده درس تو تموم کنی. پس رویاهایی که داشتی چی؟ رویاهای خودت؟ من که هنوز برنامه‌ای نریختم. راستش هنوز تصمیمی برای آیندم نگرفتم. فقط درس میخونم. به هر حال میتونم بعداً خصوصی یه جوری امتحان بدم. بعدشم میتونم وکیل یا استاد بشم و خلاصه یه کار خوب پیدا میکنم. اما تو دلت میخواست دکتر بشی. ممنونم اسکندر. به خاطر یه نفر دیگه میخوای رویاهاتو فدا کنی؟ بازیگر خیلی خوبی هستی. مگه من نمیدونم تو چی میخوای؟ مگه منی که دوستتم از رویاهات خبر ندارم؟ اسکندر فکر کردی میذارم رویاهات از هم بپاشه؟ من میدونم تو چقدر برای خودت و آیندت برنامه ریزی کردی، مگه نه؟ چطور میتونی همچین فکری کنی؟ تا الانم هر کاری که برای ما کردی کافیه. این روزا وقتی واقعا نیاز به کمک داری کسی کمکت نمیکنه، اما تو هر لحظه به من کمک کردی. تو نه با من رابطه ای داری و نه هیچ حقی گردنته، اما با این وجود بسته جانم. با گفتن این حرفا خجالت هم نده. مگه رابطه من و تو رابطه ضعیفیه؟ برای من قوی ترین رابطه دنیاست. رابطه رفاقت. و ببین، رابطه های خونی رو خدا میسازه، اما این رابطه ها رو آدم خودش انتخاب میکنه. ببخشید اسکندر، نمیخواستم اصلا تو رو ناراحت بکنم. من خیلی خوش شانسم که دوستی مثل تو دارم، اما از ته قلبم نمیخوام درس و آرزوهاتو به خاطر ما فدا کنی. نگران نباش. والدینم مردن. نامادری و ناپدریم هم بیشتر از 2 روز تحملم نمی کنن. جانان، تو این دنیا جز تو و عایشه هیچ کس و مال خودم نمی بینم. لطفاً همچین حرفی نزن که ازش احساس غریبگی کنم. باشه، ببخشید. من دیگه میرم. همه خوردنی‌ها رو گذاشتم توی یخچال. مواظب خودت و عایشه باش. باشه، خداحافظ. عشق